نیکوتین روی بدن ما چه تأثیری میذاره و چرخه باطلی که ما همه سیگاریا توش گیر کردیم چیه و راه رهایی از این چرخه به چه صورته؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به روز 5 دوره TTAC. توی این دوره قرار بهتر سیگار رو بشناسیم، عملکردی که روی بدن ما داره، راه‌های رهایی ازش و انشالله آخر دوره به شکلی عجیب و غریب و باور نکردنی سیگار رو برای همیشه میذارین کنار، با حس نفرت این کار رو انجام میدین و بعد از ترکتون هیچ احساس نیازی به سیگار ندارین، هیچ احساس از دست دادنی نسبت به سیگار ندارین و راحت‌تر از اون چیزی که فکرشو بکنین سیگار رو میذارین برای همیشه کنار و از دستش راحت میشین. امروز توی جلسه 5 دوره میخوایم در مورد ماهیت نیکوتین، تأثیری که نیکوتین روی بدن ما میذاره و چرخه باطلی که ما سیگاریا هممون توش گیر افتادیم و راهی برای در اومدن ازش سالها پیدا نکردیم و بررسی کنیم و قطعاً با دونستن این موضوعات توی این جلسه و جلسه بعدی و 2 جلسه بعدیش که در مورد شستشوی مغزی با هم دیگه صحبت میکنیم، جواب بیس دورمون که این سوال بود که ما چرا سیگار میکشیم و کامل خواهیم گرفت. مغزمون کاملا باز میشه نسبت به این قضیه و میریم تو فاز بعدی دوره که ترک سیگار هست. تا اینجای دوره ما اومدیم یه سوال بزرگی که توی همه دوره‌های دیگه به روش ترک با اراده هست و کامل عوضش کردیم. سوالی که ما چرا سیگار نباید بکشیم و تغییر دادیم به این که ما چرا سیگار باید بکشیم. جوابهایی که بچه‌ها دادن و کامل دونه دونه بررسی کردیم، به یه سری تناقض رسیدیم و تا اینجای کار به این نتیجه رسیدیم که این جوابها هیچ کدوم منطقی نیستن، که پیشنهاد میکنم برین جلسات قبلی رو حتما نگاه کنین و بعد برسیم به این جلسه. اومدیم جلو و رسیدیم به این که دلیل اصلی که ما سیگار میکشیم 2 عامله: 1 اعتیاد به نیکوتین، 2 شستشوی مغزی. توی جلسه 5 و 6 بحث اعتیاد به نیکوتین رو بررسی میکنیم، توی جلسه 7 و 8 بحث شستشوی مغزی. خب پر انرژی و با دقت بالا بریم سراغ روز 5 دوره. ببینین دوستان، نیکوتین به شدت سم خطرناکه و ترکیباتش رو وقتی بررسی میکنی میرسی به بالای 100 نوع سم کشنده که هر کدومشون به تنهایی میتونن یه انسان رو از پا در بیارن. انقدر این سم خطرناکه که اگر مستقیم داخل رگ تزریق بشه ظرف چند ثانیه میتونه جون آدمو بگیره. و در سیگاری که ما قرار پایان این دوره برای همیشه از شرش خلاص شیم، از نیکوتین که یه مایع کاملا چرب و بیرنگه داخلش استفاده شده، به علاوه سمهای خطرناکی مثل آمونیاک و فرمالدهید. اینا همه ترکیب شده و سیگاری که ما خیلی عادی روزانه مصرفش میکنیم ساخته شده. توی سال 1971 شرکت فیلیپ موریس رسما اعلام کرد که آقا کاری که ما داریم انجام میدیم صرفاً تهیه و ساخت سیگار و بسته‌بندی کردن سیگار نیست. ما در اصل داریم یک فراورده شیمیایی تولید میکنیم که باعث میشه افرادی که اعتیاد دارن به سیگار و نیکوتین روزانه میزان نیکوتینی که نیاز داره بدنشون رو تأمین کنن. میخوام بگم دوستان، سیگار رو انقدر ساده نبینید. روی تک تک المان هایی که روی سیگار انجام شده، از عکسی که روی سیگار گذاشتن، از اون نوع فیلترش، از اون نوع توتونش، همه کار میشه که تجارت میلیارد دلاری که به راه انداختن حفظ بشه. تو بحث شستشوی مغزی کاملا اینو باز میکنیم و اونجا مغزتون سود خواهد کشید. و اما بریم سراغ نیکوتین. ببینین دوستان، نیکوتین به شدت سم فراریه و به محض اینکه شما سیگار رو میکشی ظرف مدت 7 ثانیه تمام رگ‌های خونی مغزت و بدنت مملو از نیکوتین میشه و سنسورهای مغزتون متوجه وجود این نیکوتین میشه و احساس آرامش و ریلکسی بهتون دست میده. اشتباه نکنید، احساس آرامش و ریلکسی که سیگار قبلی ازتون گرفته رو سیگار جدید بهتون میده.
یعنی شما به محض اینکه اولین نخ سیگار رو روشن میکنی و سیگار رو میکشی، بدنت پر از نیکوتین میشه. به طور میانگین بستگی به متابولیسم بدنتون ظرف مدت 20 دقیقه 50% از نیکوتینی که توی خونتون جمع شده بوده از دست میره و ظرف مدت 45 دقیقه 75% این نیکوتین از بین میره و اینجا شما یه حس پوچی، یه حس عصبی شدن، یه حس افسردگی و یه حس نارضایتی داری. انگار یه چیزی رو گم کردی که به این حسه به اصطلاح میگن نسخی. شما نسخ میشی و دنبال سیگار میگردی. به محض اینکه سیگار بعدی رو روشن میکنی، دوباره سطح نیکوتین خونت میره بالا و تمام این احساس منفی که سیگار قبلی ایجاد کرده بود از بین میره. اینجا یه نکته ای هست. این روند کاهش نیکوتین توی بدن ما انقدر آروم انجام میشه و انقدر علائم خفیفی داره که مغز ما، ضمیر ناخودآگاه ما متوجه این قضیه نمیشه و حس میکنیم که سیگاری که ما داریم میکشیم باعث رفع اعصاب خوردی، باعث حس آرامش و باعث حس تمرکز توی بدن ما میشه. اینه که اکثر سیگاریا میگیم سیگار به من آرامش میده، سیگار به من حال میده. اون وجه اول انقدر آروم اتفاق میفته و انقدر خفیف این علائم که مغز اصلا این رو دیگه در نظر نمیگیره، این وجه قضیه رو نمیبینه و فقط وجه دومش رو میبینه، اینکه آقا تو سیگار کشیدی آروم شدی. ما توی این دوره اومدیم گفتیم غول بزرگی که از سیگار توی مغزمون کاشیم و بکشیمش پایین، بندازیمش زیر لگد، کوچیکش کنیم، بیاریمش پایین، در حالی که اصلا سیگار کوچیک هست. اوکی، نیکوتین سم خطرناکیه، نیکوتین سم فراریه، ولی در عین حال علائم فیزیکی که شما وقتی نیکوتین مصرف نمی کنی توی بدن ایجاد میشه به شدت خفیفه. به خاطر همینه که خیلی از ما سیگار رو اعتیاد نمیدونیم. شما مثلا یه آدمی که موادهای مخدر سنگین مصرف میکنه، هروئین مصرف میکنه، شیشه مصرف میکنه، کوکائین مصرف میکنه یا هر چیز دیگه ای، این کوکائین رو مصرف میکنه، نشه میشه و میاد بالا، بعد تا یه تایمی نشه است، ولی به محض اینکه این کوکائین رو تموم میکنه شروع میکنه کم کم سطح اون مواد توی خونش پایین اومدن. حالا 1 ساعت، 2 ساعت، 5 ساعت، 10 ساعت، یه روز، بستگی به اون دوزی که طرف داره مصرف میکنه روزانه. میاد میرسه به یه جایی که خمار میشه، شروع میکنه دست و پاش لرزیدن، شروع میکنه به عرق کردن، مفاصلش درد میگیره، مغزش میریزه به هم دیگه، اصلا نمیفهمه داره چی میگه، چی کار میکنه. علائم خیلی شدیده و به محض این که دوباره شروع میکنه اون مواد رو مصرف کردن، بوم، درست میشه. خیلی ها نگاه کردیم بهشون دیگه، میبینیم بالاخره تو جامعه و از دید ما این مسئله اعتیاده. ولی سیگار انقدر این علائم خفیفه که اصلا خیلی از ما اعتیاد نمیدونیم این قضیه رو، میگیم سیگار عادته، در حالی که دوستان ما هممون معتادیم به نیکوتین و اینو باید بپذیریم. یه مثال میزنم کامل این قضیه رو متوجه شین. سیگار کشیدن رو میایم با غذا خوردن مقایسه میکنیم. شما تو طول روز 3 وعده غذا میخورین، صبحانه، نهار، شام، و وقتی این کار رو انجام میدین تو طول روز احساس گرسنگی نمی کنین و همه چیز اوکیه. ولی شما اگر یه دونه از این وعده‌های غذاییتون رو حذف کنین، صبحونه میخورین، نهار دیگه نخورین و بره برای شام، ساعت 5 و 6 غروب عصبی میشین. خیلی این اتفاق براشون میفته، عصبی میشن، میپرن بین اون، میگن آدم گشنه دین و ایمون نداره و یه حس ناامنی، یه حسی که آقا من نیاز دارم به این ماده غذایی، انرژیم، سطح انرژیم افت میکنه، تمرکزم میاد پایین و ما شاممون رو که میخوریم اوکی میشیم. غذا خوردن کاملا عادت لذت بخشیه، حس سیری، حس لذت بخشه. سوال من اینه، ما آیا عادت داریم به غذا خوردن یا مثلا نفس کشیدن؟ ما تا مادامی که نفس میکشیم زنده ایم و هر نفسی که میکشیم نیاز داریم به نفس بعدی، دوباره نفس بعدی، نفس بعدی. نفس کشیدن عادته؟ نه، نیازه.
ما نیاز داریم به اکسیژن، ما نیاز داریم به انرژی غذا، ولی ما نیازی به نیکوتین نداریم. که میایم نیکوتین مصرف میکنیم معتاد به نیکوتین میشیم. ما عادت نکردیم به نیکوتین. سیگار عادت نیست. ما معتاد ماده‌ای هستیم به اسم نیکوتین. نیکوتینی که خیلی هم اتفاقا غول کوچیکیه و خیلی هم اثرات ترک کردنش خفیفه. توی جلسه بعدی کامل بهتون توضیح میدم که اصلا اثرات ترک نیکوتین به چه صورته. اینکه ما هر روز داریم سیگار رو ترک میکنیم، خودمون خبر نداریم و اومدیم یه سری باور غلط ساختیم خودمون، نه، از طریق جامعه، از طریق فضای مجازی، از طریق تلویزیون، از طریق هالیوود، از طریق صحبت‌های 2 سیگاری که ما شنیدیم، از طریق جذاب سیگار کشیدن یه بازیگر معروفی که مثلا بازیگر مورد علاقه ماست. ما اومدیم بمباران ذهنی شدیم، باورهای غلط توی مغز ما رشد کرده و باعث شده که ضمیر ناخودآگاه ما که فرمون زندگی ما رو به دستش داره باور کنه که سیگار داره به ما یه سری ویژگی‌های خاص میده، در حالی که این سیگاری که ما داریم میکشیم فقط باعث میشه اثرات منفی که سیگار قبلی ایجاد کرده خنثی بشه و ما عادی به نظر برسیم. که متاسفانه هر چقدر این زمانه طولانی تر میشه، هر چقدر سالهای بیشتری سیگار میکشیم، حتی دیگه عادی هم نمیشیم و نزدیک میشیم به عادی شدن. ما سطح انرژیمون حتی شبیه یک آدم معمولی هم نمیشه، سطح تمرکزمون اندازه یک آدم معمولی هم نمیشه و فاصله میگیره. چرا؟ چون ما سالها اومدیم یه سمی رو آروم آروم وارد بدنمون کردیم. تحقیقات علمی نشون داده، این حرف من نیست، تحقیقات علمی نشون داده، برید سرچ کنید بخونید، افراد سیگاری 80% از افراد غیر سیگاری عصبی ترن. چرا؟ چون صبح تا شب خودشون دارن دنبال موقعیتایی میگردن که عصبی بشن، به بهونه یا نه عصبی شدنه برن سیگار بکشن. تحقیقات نشون داده تمرکز افراد سیگاری خیلی پایین تر از افرادیه که نرمال دارن زندگی میکنن و تا حالا سیگار نکشیدن. اشتباه نکن، ببین حرف من این نیست، این چرت و پرتا رو بریز دور. هر نخ سیگار 5 دقیقه از عمر آدم کم میکنه، هر پاکت سیگار انقدر از عمر آدم رو کم میکنه. اینا همش جنبه تبلیغاتی داره برای اینکه به من و تو استرس بدن که اتفاقا بدتر بریم بیشتر سیگار بکشیم. حرف من این نیست. حرف من اینه که نسبت به متابولیسم بدن انسان تأثیرات مختلفی نیکوتین میذاره، ولی بالاخره تأثیر میذاره. یعنی نیکوتین واقعا از عمر آدم کم میکنه، حالا چقدرش دیگه مشخص نیست. شما داری منطقی فکر کنی، داری یه سم وارد بدنت میکنی. حالا چرا سم؟ چون بدنمون داره به همون میگه شما سیگار رو کام بگیر، فوت کن تو صورت یه حیوان، پرنده، گربه، سگ، حیوان خونگی، سریع عطسه میکنه، سرش رو تکون میده و میره عقب، دور میشه از اون دوده، بدنش واکنش نشون میده نسبت به این سم. ما خودمون نخ اول سیگاری که کشیدیم و یادته؟ سرفه کردیم، سرگیجه گرفتیم، دهن و دماغمون تلخ شد. حالا خیلی حالت تهوع هم گرفتم، من مثلا نگرفتم اصلا، ولی خب همون سرفه، سرگیجه، چشا قرمز میشه، تلخی که اصلا حالت میخواد به هم بخوره. همونجا بدنمون واکنش نشون داد که بابا این سمه، دور کن از من. مثل وقتی که توی غذای مسموم میخوری، بدنت واکنش نشون میده آقا این سم داخلشه، این غذا مسمومه، باعث میشه حالت تهوع بگیری، بالاخره در هر صورت این غذا بدنت خارج بشه. بدن خودش واکنش میده. پس دوست من اینو بدون، ما همه معتادیم به نیکوتین، ولی خب نکته مثبتش چیه؟ اینه که تأثیراتش به شدت خفیفه و ترک کردنش به شدت آسونه که تو جلسه بعدی در مورد این موضوع کامل صحبت میکنیم. استرس نگیر، ترک کردنش فوق العاده آسونه.
انقدری که اصلا متوجهش نمیشی. تو جلسه بعدی این موارد که یکی از دلایل اصلی سیگار کشیدن ماه اعتیاد به نیکوتین تکمیل میشه و با یه ذهن شفاف میریم سراغ دلیل دوم که شستشوی مغزیه. این جلسات قلب دوره رو تشکیل میده. لطفاً چند بار گوش کنید، ببینید، مرور کنید و ایمان داشته باشید که با شنیدن این حرفا طرز فکرتون تغییر خواهد کرد و به نقطه‌ای میرسین که دیگه متنفر میشین از سیگار و میدونین این سیگار هیچ کاری برای ما انجام نمیده. و اون موقع است که راحت تر از اون چیزی که فکر میکنیم سیگار رو برای همیشه میذارین کنار. ممنون از همراهیتون، ممنون از حمایتاتون. به امید سلامتی همه مردم جهان. مخلص.